مؤمن واقعی آن است که الگو باشد، آن زبان در خور ذکر است که حقگو باشد. هر که پیشانی او زخم شده مؤمن نیست. پیر وادی شدن ای دوست به سال و سن نیست. دین تسبیح و مناجات و محاسن دین نیست. به خدای تو قسم پیرو دین خودبین نیست. دین کجا گفته که چون کبک ببر سر در برف؟ دین کجا گفته فقط مغلطه باشد در حرف؟ دین کجا گفته جواب سخن حق پیر است؟ دین کجا گفته که بیچاره شدن تقدیر است؟ حجر از حافظه ها پاک شده، میفهمی؟ پسرت صاحب ادراک شده، میفهمی؟ پاره کن رشته تسبیح و مرنجان این را، این همه کش نده این مد ولد.